نوروز خجست آیین باستانی ایران زمین را جشن می‌گیریم. سپاس و ستایش پروردگار بزرگ را که مهر و شادی آفرید. به ما آن نیرو داد تا در آستانه سال نو اندوه و دلزدگی از خود بزداییم و دلهای خود را با رشته‌های مهر و شادی به هم پیوند دهیم. سپاس و ستایش پروردگار بزرگ را که راستی و نیکی آفرید تا درست کردار باشیم و به یکدیگر نیکی کنیم. اکنون که جهان پیر دگرباره جوان می‌گردد و گیتی زیبایی از سر می‌گیرد و بهار نو فرا می‌رسد، همه با هم یک دل و یک جان ایزد بزرگ را ستایش کنیم. پروردگارا به ما نیرو و توان بده تا مهر بورزیم و در شادکامی یکدیگر کوشا باشیم. پروردگارا به ما نیرو و توان بده تا گفتار، کردار و پندار خود را در راه نیک به کار بریم. پروردگارا به ما نیرو و توان بده تا دشمنی، کینه‌توزی و ستمکاری را از خود دور سازیم. پروردگارا به ما نیرو و توان بده تا گرد دروغ و منش‌های زشت و بدنهادی نگردیم. ایران زمین را از گزند دشمن، خشکسالی و دروغ دور بدار. پروردگارا دلهای ما را به فروغ مهر روشن کن تا منش‌های نیکو فراگیریم و آفریده خوب تو باشیم. با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامتی دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. این برنامه مصادف شده با سال نو و امیدوارم که این سال بر همه شما عزیزان خجسته باد و ضمن تبریک سال 1401 خورشیدی امیدوارم که در هر جای این کره خاکی که هستین شاد و تندرست باشید و بتونید با یک سری برنامه‌های منظم برای سلامتی خودتون گام‌های خوبی را در این سال نو و این نوروز عزیز بردارید. همجوری که میدونیم خیلی از مردم به خاطر سال نو یک سری اهداف و برنامه‌هایی میچینند که معمولاً شامل برنامه‌های خوب و مفید برای زندگی و کار و خانواده‌شون هست. پس چرا که برنامه‌ای هم برای ارتقاء سلامتی خودمون نذاریم؟ خب پس امیدوارم که در این ایام و در این شب زیبای سال نو همه شاد باشیم و نگرانی ها و کدورت ها رو فراموش کنید. یک مقاله میخوندم یک چند هفته پیش، حالا شاید سر فرصت بودم براتون مروری بکنم. در بین عواملی که باعث ارتقاء سلامتی میشد، در واقع افراد و سالم نگه میداره و سلامتیشون رو بالا میبره، یکی از عوامل و فکر کنم اولینش بود این روابط بین دوست و آشنا و مردم با همدیگه است. پس ببینید جایگاه روابط خوب با فامیل، دوست، همسایه، همکار، همکلاسی خیلی بالاست و
تماس‌ها و برخوردها و صحبت‌های ما و نشست و برخاست‌های ما با دوست آشنا و فامیل خیلی مزایای سلامتی داشته باشه برای ما و به سلامتی من و شما خیلی کمک میکنه. پس به همین خاطر امیدوارم که شما دوستان با همه مهربان باشیم و بتونیم با این مهربانی و اخلاق و برخورد خوب با هم دیگه به سلامتی خودمون و دیگران بیفزاییم. امیدوارم که در سالهای آینده با جشن و شادی بیشتر در خدمتتون باشیم و سال 1401 سالی پر از شادی و موفقیت برای همه شما عزیزان باشه. در این برنامه و به مناسبت این سال نو دوست دارم یک مقاله‌ای را که اخیراً در روزنامه گاردین که یکی از روزنامه‌های معتبر انگلیس هست چاپ شده بود و در رابطه با سلامتی هست و براتون به طور مختصر مرور بکنم و یه سری توصیه‌ها و نکاتی را در رابطه با اینکه چگونه ما سلامتیمون رو ارتقا بدیم و چقدر با یک سری کارهای کوچک میتونیم از خیلی از مسائل من جمله مرگ و میر جلوگیری بکنیم و براتون مرور میکنم. و این مقاله در تاریخ 28 فوریه 2022 یعنی چند هفته پیش در روزنامه گاردین چاپ شد و لینکش هم میذارم، دوستانی که دوست دارن میتونن همش اونجا بخونن. و در واقع مطلب برمیگرده به یک مقاله‌ای که توسط چند تا از محققین ژاپنی در همین سال گذشته انجام شده و اینا اومدن از زمانی که مقالات منتشر شدن تا سال گذشته رو آوردن، تمام مقالات رو نگاه کردن و خواستن که ببینن آیا فعالیت‌های فیزیکی و ورزش‌هایی که ما می‌کنیم از مرگ و میر جلوگیری میکنه یا نه. که موضوع این مقاله هم بود قوی کردن مایچه ها ریسک مرگ و میر رو پایین میاره از هر دلیلی. در واقع مرگ و میر از هر طریقی که بخوایم بهش نگاه بکنیم قوی کردن مایچه ها این ریسک رو خیلی پایین میاره. بعدش میگه که نیم ساعت در هفته، ببینید بینندگان خیلی این نکته مهمیه که پس ما چرا به سلامتیمون اهمیت ندیم. آقای اندرو گروگی که هلس ادیتور روزنامه گاردین هست آورده اینو در اینجا توضیح داده و همونجوری که پس گفتم میگه نیم ساعت تمرین‌های قوی کننده مایچه مثل وزن بلند کردن، شنا رفتن و یا کارهایی در باغچه میتونه کمک بکنه ریسک مردن رو به هر دلیلی که باشه به اندازه 1/5 این ریسک مردن به خاطر هر دلیلی که باشه رو پایین میاره. پس ببینید 1/5 خیلی در مسائل سلامت و تحقیقات آمار بالایی است بینندگان و امیدوارم که شما به این مسائل اهمیت بدین. میگه که بله اینا یه سری محققین ژاپنی که خود مقالش هم اینجا براتون میذارم اومدن آقای ارزم بزرگوارتون موما اتال و همکارانش که این مقاله در بریتیش اسپورت جورنال در 2022 ژانویه چاپ شده، میتونید اونجا هم بخونید کل مقالهشو. اینا اومدن گشتن در بین دیتابیس هایی که مهم بودن و تمام مقالاتی را که در رابطه با اثرات تقویت مایچه و یا فعالیت‌های ایروبیک روی مرگ و میر داره و یا مرگ و میر رو پایین میاره رو بررسی کردن و این مقالات از همون اول شروع انتشارات تا سال 2021 مورد بررسی قرار گرفته. این مقالات از کشورهای مثل آمریکا، انگلند، اسکاتلند، استرالیا و ژاپن بودن و زمانی هم که اینها این سری در واقع افرادی که در این تحقیقات شرکت داشتن به اندازه 25 سال بوده. اینا آوردن یه سری افرادی را که معمولاً بین 4000 تا 480,000 نفر بودن و از بین سنین 18 تا 97 مورد مطالعه قرار دادن. یعنی پس ببینید رنج سنی چقدر بزرگ و زیاد بوده و باز همینجا تأکید میشه که پس ببینید وقتی
در همچین تمریناتی برای سن 97 سالگی مؤثر. دوستان ببینید اینا از هر جمله و نکته‌ای که در اینجا می‌بینیم بایستی روش فکر بشه و توضیحات کامل داده بشه. اینه که این نشون داده که قوی کردن مایچه ها بین 10 تا 17% ریسک مردن رو پایین میاره، که این میتونه شامل بیماری های مثل ناراحتی قلب و عروق باشه، بیماری های کنسر و سرطان و یا دیابت. و اینا آوردن موقع تحقیقاتشون متوجه شدن که وقتی 30 تا 60 دقیقه مایچه ها رو ما بتونیم همونجوری که اشاره کرد با وزن زدن یا کار در باغچه یا برفرض میرین خرید میکنید، شما اون شاپینگ بگ رو دستتون میگیرید با اون پلاستیک خریدتون میاد، اونم یک اینجا اشاره شده اتفاقا تقویت مایچه هاست. اینا همه میتونن تأثیرات خیلی به سزای رو سلامتی ما بذارن که از مرگ و میر پیشگیری بکنن به اندازه 1/5. پس این خیلی حائز اهمیته. همونجوری که میدونیم خب اینجا اشاره شده بازم که ادارجات و گایدلاین ها و مثل پابلیک هلث و غیره در انگلند بریتانیا مرتب توصیه میکنن که قوی کردن مایچه ها مثل همونجوری که اشاره کردم برداشتن و آوردن خرید از مغازه به خونه و یا ورزش های مثل یوگا، پیلاتس، تایچی، وزن بالا و پایین بردن در تمرینات مختلف و یا با این کش‌های ورزشی که بارها براتون نشون دادم و یا ورزش هایی که با وزن بدن استفاده میکنیم مثل پوشاپ یا شنا رفتن، نشستن و برخاستن از رو صندلی، که همه اینها رو بنده در برنامه مختلف براتون نشون دادم. پس ببینید هر فعالیتی که ما انجام بدیم به طور خوب باعث تقویت بافتا و مایچه ها میشه و تمام اینها رو اینجا آقای اندرو میگه که اینا رو گایدلاین های بریتانیا توصیه کردن که به عنوان مسائل مربوط به سلامت باید حائز اهمیت قرار بدیم، ولی خب اندازه اینها مشخص نبود که ما باید چقدر استفاده بکنیم که این مقاله به اونم اشاره میکنه، این جواب این سوالو میده. و همونجوری که میگه اینا اگه به اندازه 2 روز در هفته ما همچین فعالیت ها و تمریناتی رو انجام بدیم یا حدود 150 دقیقه در هفته، پس ببینید زمان زیادی نیست. ما اگه 2 یا 3 دفعه نیم ساعت 45 دقیقه در هفته ورزش بکنیم نتیجهش رو خواهیم دید به اندازه 1/5 آمار مرگ ما پایین تر میاد ریسکش. ببینید برای یک عمر 70 80 90 ساله ما هفته‌ای 3 تا نیم ساعت واقعا حداقل مسئولیت و زمانیه که ما بایستی برای بدنمون بذاریم. اگه ما نتونیم و نخواهیم لااقل 3 تا نیم ساعت در هفته برای بدنمون اهمیت قائل بشیم و مسئولیت داشته باشیم، پس حقمونه که هر مشکلی سرمون بیاد، هر ناراحتی سرمون بیاد و یا مرگ و میر در سنین خیلی پایین. ببینید دوستان بنده بارها اشاره کردم در کشور ما ریت یا در واقع سن مرگ و میر بین 50 60 70 و بارها دیدیم از مادر و خواهر و خاله و عمه و عمو و غیره که به 60 70 که میرسن موقع خداحافظی یا تلفن یا هر کی یک مسافرتی میره تنها جمله‌ای که میگن امیدوارم دفعه دیگه ببینمت. ببینید این جمله ها رو شما در کشور غربی از 100 سالها هم نمیشنوید. من به قول پرویز صیاد عزیز در یکی از فیلماش میگفت که خب بابا اگه قرض خدا رو قراره بدیم هر وقت زمانش رسید میدیم که چرا پیشوازش ما بریم. ببینید ما با حتی بیان همچین جملاتی که من دیگه پیر شدم، من دیگه 60 سال سنمه، خودمونو به پیشواز مرگ و میر میبریم. بایستی تا روزی که زنده ایم مراقب خودمون باشیم. هیچ لزومی نداره که ما از این جملات اینجوری حرف بزنیم. به جای همچین جملاتی مثبت باشین، 4 تا تمرین انجام بدین، به موقع بیماریاتون رو درمان بکنید و
دلایلی که این مقالات رو بنده برای شما انتخاب میکنم اینه که بدونید راه و روش های درمان فقط دارو و جراحی نیست. پس ببینید تمرین بهترین روش برای هم پیشگیری از مرگ و میر، طبق مقاله‌ای که در گاردین چاپ شده. ببینید دوستان، گاردین نمیاد یه مقاله ای رو شانس بیاد انتخاب بکنه و توضیحات و زمان و وقت بذاره روش. مقالاتی که معتبرن و وقتی همچین مقاله‌ای در بریتیش جورنال مدیسن چاپ میشه باز نشون میده که چقدر مقاله خوبیه. وقتی که به آنالایز کردن دیتاهای مختلف در رابطه با تمرین ها و فعالیت های قوی کننده مایچه، همچنین با فعالیت های ایروبیک مثل راه رفتن، پیاده روی، شنا، دوچرخه سواری قوی دو، متوجه شدن که ریسک مردن خیلی بیشتر میاد پایین، که حتی تا 40، 46 و 28% بر مبنای مقالات مختلف وقتی که در واقع هم تمرینات تقویتی انجام میدیم و هم فعالیت های ایروبیک، ریسک مرگ و میر چقدر بیشتر میاد پایین. که اینا مسائلیه که ببینید بینندگان، ما بایستی یکی این که آگاهیمون بره بالا و دوم این که بدونیم چجوری از بدن خودمون مواظبت کنیم. بنده بارها گفتم خیلی از ماها به ماشینمون، خونمون و یا وسایل آشپزخونه و شیر دستشویی و نمیدونم چراغ برق خونمون به موقع رسیدگی میکنیم، اونا رو تعمیر میکنیم، عوض میکنیم لازم باشه. برای خیلیا شاید ماشینشون و خونهشون خیلی بیشتر مورد توجه و اهمیت باشه تا بدنشون. وقتی بدن ما مریض میشه، خب زانوی درد میگیریم، کمر درد میگیریم، ما بایستی یه کاری بکنیم. نمیتونیم زانو درد داریم، بعضیا واقعا همه‌تون دارین میبینین خود شماها الان دارین این مشکل رو، شاید 3-4 سال زانو درد داره، کمر درد داره، مچ درد داره، هیچ کاری نکردین. خب دیگه انتظاری نباید داشته باشیم که بعد 5-6 سال دیگه اون بیماریتون به این راحتی خوب بشه. پس مهمترین نکته اینجاست که شما در اسرع وقت بهترین راه حل رو برای درمان اینجور بیماری ها پیشی کنید که بر مبنای تمام تحقیقات و مطالعات و گایدلاین ها، تمرین و تکنیک های دستی یکی از بهترین روش های سالم بدون ضرر و بدون هزینه خیلی زیاد برای شما هاست. و همچنین اینجا باز توصیه میکنم به مطب و مراکز فیزیوتراپی همکارانم رفتین، حتما از آنها بخواهید که یک سری تمرین های خیلی خوب بهتون بدن برای خونه. البته اکثریت همکاران این کارو میکنن، ولی شما بیمار، شما مردم عزیز به اون 2-3 تا مدالیتی برق و الکتروتراپی و اولتراساند و غیره اکتفا نکنید. بارها همکاران میگن بیمار میاد دوست داره فقط این مدالیتی ها رو براش بذاریم. اونها رو بارها گایدلاینش رو بنده آوردم اینجا براتون بحث کردم. از اونجایی که در شب سال نو هستیم و ایام نوروز، دوست دارم یه 4-5 تا تمرین خیلی ساده هم براتون اینجا بگم که لااقل هفته 2-3 دفعه اینا رو انجام بدین. یکی این که روی همین صندلی که نشستین، همینجوری روی صندلی هستین، پا میشید میشنید. اینو روزی 20 تا 30 تا تکرار بکنید. انقدر این تمرین خوبیه، انقدر مزایای خوبی داره که شاید باورتون نشه. چون این تمرین باعث میشه که ما راحت وارد همون بشیم، از روی دستشویی پاشیم، از پله ها بریم بالا پایین، خریدی که میکنیم و راحت از پله ببریم بالا. در واقع این نشستن و برخاستن از روی صندلی تمرین واجب و روزانه برای همه ماست. یکی بعدی روی پاشنهاتون رو بیاریم بالا و در واقع روی پنجه ها میایم بالا و میریم پایین. به این راحتی اگه هم نیاز بود افراد مسن دستشون بگیرن به لبه دری، نرده جایی این کارو بکنن. این تمرین خیلی تمرین مهمیه برای افراد مسن و همه مردم. پس 2 تا 10 تا انجام بدین، 2 تا 15 تا انجام بدین. یکی بعدی بریجه که عکسش اینجا نشون میدین، رو کمر خوابیدین، باسنتون میاریم بالا. یکی بعدی 2-3 تا مایچه شکم کار کنید که مایچه شکم تقویت بشه. و یکی بعدی هم روی یک پا همینجوری وایستین 2 تا 1 دقیقه و
در آخرم چشماتون رو 10 ثانیه اینجوری ببندین که اینو در برنامه‌های مختلف نشون دادم. پس و از همه مهمتر پیاده روی و سعی نکنید عادت کنید که همیشه بشینید. بنده بجز باور کنید زمانی که این برنامه‌ها رو براتون ضبط میکنم موقع کارم و جای دیگه تقریبا کمتر کسی میبینه من بشینم سر صندلی. ما خود ایستادن یک تمرین خیلی خوبیه. به هر حال مسائل خیلی زیاده، بنده در برنامه مختلف این تمرین رو نشون دادم. امیدوارم که به مناسبت این سال نو و این ایام نوروز اهداف خوبی رو برای خودتون بذارید و با 4 تا تمرین ساده و فعالیت بتونید به سلامتیتون کمک بکنید. باز هم در آخر برنامه ضمن آرزوی سلامتی در این سال 1401 برای شما عزیزان و همه مردم در همه جای دنیا امیدوارم که سالی پر از شادی و خوشحالی باشه و شاد و تندرست باشید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.